سلام دوستان، وقتتون بخیر. امیدوارم که هر جا که هستی سالم باشی و سلامت. دوستان، داخل این ویدیو میخوایم پارت 4 آموزش کالی لینوکس رو با هم دیگه یاد بگیریم. مگه کسی تو شب عینک میزنه؟ این چه کاری که انجام میده؟ چه خبر دوستان؟ بریم پارت 4 آموزش کالی لینوکس رو یاد بگیریم. امیدوارم که این بخش براتون خیلی مفید واقع بشه. پارت 4 در واقع گذاشتم برای چی؟ گذاشتم برای این که یه سری از دوستان بهم پیام دادن، گفتن که چطور میتونیم کدهای پایتونی رو روی در واقع کالی لینوکس رومون اجرا کنیم. کدهای پایتونی دوستان برای تست نفوذ خیلی کمک کننده هستند. خب کلا در کل خیلی کمک کنندن و اینکه بریم پارت 4 رو شروع کنیم و نرم افزار کرانچ رو هم بهتون یاد میدم. صدا نده. اینو من یه ویدیو باید جدا از جوجام بگیرم. نرم افزار کرانچ رو بهتون آموزش میدم و نحوه اجرا کردن کدهای پایتونی روی کالی لینوکس. دیگه معطلتون نمی‌کنم. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نکنید. Let's go to کالی لینوکس. خاموش شد. بیاید بریم روی سیستم. خب دوستان، بریم شروع کنیم این قضیه رو. پارت 4 آموزش کالی لینوکس. Let's go. خب دوستان داشته باشید. من خیلی سریع میخوام این آموزش رو بدم خدمتتون. دوستان نگاه کنید، اگه میخوای کد پایتونی رو روی کالی لینوکس اجرا کنی، بیا اولین کاری که میخوای انجام بدی، بیا یه در واقع تکست ادیتور باز کن. خب من اینجا یه نیو تکست ادیتور میذارم، یه کد پایتونی مینویسم. خب آموزش پایتون هم دوستان انشالله در آینده پلیلیستشو براتون میذارم. خب دوستان، من یه کد پایتونی مینویسم for I in range 1 و 11. خب بعد میام اینجا پرینت کن مقدار آی رو. خب دوستان، این میاد چی کار میکنه؟ این میاد اعداد بین 1 تا 10 رو برای ما پرینت میکنه. این یه دستور پایتونیه. خب من میام اینو سیو میکنم. خب توی چه آدرسی؟ میگم بیا توی دسکتاپ ذخیره شو با نام test.txt. سیوشو میکنم. میام اینجا. کوچی چرا نمیای؟ مگه من ذخیرت نکردم اینجا؟ صبر کن. کالی برای آره ایناشو. خب چرا فرار میکنه؟ اومد اینجا. خب دوستان نگاه کنید، یه test.txt اینجا دارم. میخوام این فایل پایتونی رو اجرا کنم. نگاه کن چه جالب دوستان، این یه فایل txtه. خب ولی میتونم پایتونی اجراش کنم. شاید برای جالب باشه. میام ترمینال رو باز میکنم. خب میام اولین کاری که میکنم اینجا مینویسم در واقع cd desktop. میام توی دایرکتوری دسکتاپ. خب اینجا مینویسم پایتون 3. خب پایتون 3 این مقدار test.txt رو میندازم اینجا. البته چون داخل دایرکتوری دسکتاپ هستن نیاز نیست که دیگه آدرس رو دوباره نوشت. اینجا کافیه که این حرکت رو بزنی و اینتر کنی. میبینی که اعداد بین 1 تا 10 رو برات چاپ کرد. چه جالب. فایل یه فایل txtه ولی اومد برات کد پایتونی ران کرد. خیلی عالی. خب دوستان این از این. خب دوستان بریم کرانچ رو هم بهتون بگم. خب کرانچ دوستان اینه. میبینی شکلش چه خوشگله. اینجا یه موتوری. خب میای چی کار میکنی؟ کرانچ رو باز میکنی. خب میخوای دوستان یه پسورد لیست درست کنیم با کرانچ. خب کرانچ کارش چیه؟ میاد براتون پسورد لیست درست میکنه. پسورد لیست چیه؟ پسورد لیست دوستان شامل یک لیستی از اعداد و حروفه. خب و کاراکترهای خاص که در واقع نفوذگرا از اون استفاده میکنن تا بتونن پسوردهای زیادی رو در لحظه با یه سری یوزرنیم ها بررسی کنن و بتونن وارد سایت شما بشن. برای عملیات بروت فورسینگ خیلی کاربرد داره. خب دوستان عملیات بروت فورسینگ هم من داخل جلسات قبل آموزشش رو دادم که
آموزش کار با نرم افزار هایدرا بوده که برید ببینید. خب دوستان نگاه کنید، اینجا می‌نویسیم کرانچ. چرا فارسی می‌نویسه؟ اینجا انگلیسیش میکنم، اینجا می‌نویسم کرانچ. خب اینجا می‌بینید این دستور رو یه داش او اینجا میخواد، داش او. خب دی البته قبلش دوستان، قبلش فراموش نکنید دایرکتوریتون رو مشخص کنید. من میخوام برم توی سی دی دسکتاپ. خب حالا بهش میگم کرانچ جان. حالا بهتون میگم این چی کار میکنه. یه داش او داریم. خب بهش میگم کرانچ جان، تو بیا چی کار کن؟ تو بیا هرچی در واقع من اینجا نوشتم A, B, C, D, E, F, G رو ببین. خب بیا باهاشون ترکیبی از کاراکترهای تکی و دوتایی ایجاد کن. خب و بیا بریزش داخل یک فایلی به اسم ddd.txt. خب من اینتر که بزنم، یک کمی صبرش که بدم، خب میگه کرانچ 100% complete generating output. خب میگه اوکی آقا 100% جنریت شد و در واقع برو نگاه کن. آقا میریم توی ddd.txt نگاه کن چی برام ایجاد کرد. میبینی دقیقاً همون چیزایی که من بهش گفتم و اومد برام ایجاد کرد. تک کاراکتری رو ایجاد کرد A, B, C, D, E, F, G. بعد اومد ترکیبی از اونا رو هم برام اوکی کرد. نمیتونی که به صورت دستی بیای این کار رو انجام بدی که. خب باید یه نرم افزار برات انجام بده. پس کرانچ یه در واقع گزینه خوبیه برای این کار. نگاه کن مثلا من یه مثال دیگه برات میزنم. کرانچ مثلا بیا از تک کاراکتر تا 3 کاراکتر رو برام از اعداد بین 1 2 3 4 5 6 انتخاب کن. البته زیاد میشه. بهش میگم 1 2 3 8. بیا از بین اینا انتخاب کن و بریز توی ddd.txt. حالا میزنم دوباره. خب میگه کرانچ 100% complete generating output. دوباره میام اینجا. خب اوکی گرفتم چی شد. به خاطر اینکه ما باید دوستان در واقع نام فایل رو عوض کنیم. خب نام فایل رو من عوض میکنم که براتون قابل مشاهده باشه. من دوباره این دستور رو کپی میکنم، میام همینجا پیست میکنم و اینجا می‌نویسم ddd.s.txt. الان باید اوکی شده باشی. خب اینا می‌بینی که اینجا ساخته شد. حالا چی برامون ساخت؟ اومد نوشت 1 2 8. اینا تک کاراکتریامون، اینا 2 کاراکتریامون، اینا 3 کاراکتریامون. دیدی چه راحت برام پسورد لیست ساخت؟ حتی کاراکترهای خاص هم میتونه برات بسازه. ادساین، نمیدونم هشتگ، نمیدونم علامت تعجب، علامت سوال، امپرسنت، استار، هر چیزی رو که بهش بدی میتونه برات در واقع جنریت کنه این کرانچ. ببین چه نرم افزار باحالیه. خب اگه بخوام خب طول رو افزایش بدم، تعداد طول رو افزایش بدم، مثلا 1 و 3 رو که اینجا نوشتم بکنم 1 و 10، به مراتب تولید این لیست بیشتر زمان میبره و نمیتونم داخل ضبط ویدیو به شما دوستان بگم. یه بار دیگه کد رو توضیح میدم. کرانچ، شما برای اینکه بتونید در واقع با کرانچ دستورات رو بفرستید برای کرانچ، لازمه که اول اونو صدا بزنید. نگاه کنید باید بنویسی کرانچ. خب بیاید با هم بریم جلو. خب می‌نویسی کرانچ. خب بهش میگی که برام از چند کاراکتری شروع کن به ساخت پسورد. مثلا من بهش میگم از 1 کاراکتر شروع کن تا مثلا 8 کاراکتر. خیلی زیاده ها و من این کار رو انجام نمیدم. خب از 1 کاراکتر تا 8 کاراکتر. دوستان حواستون باشه که این بین باید یه اسپیس بذاری. خب این از این. بعد بهش بگو که میخوای بین چه اعداد و ارقام و کاراکترهای خاصی این 8 کاراکتر برات بسازه. مثلا بین عدد 5 ادساین، نمیدونم 7 4 1 0، نمیدونم هر چیزی میتونی آقا بهش بدی برات بسازه. خب بین این کاراکترها برات میاد
در واقع پسورد 1 تا 8 رقمی برات میسازه. بعدم یه دش او میذاری برای یه ذخیره هست دیگه دوستان، برای ذخیره توی فایل txt. دش او حالا فایلو بده، مثلا نام فایلو بده rex مثلا .txt. الان نگاه این خیلی زیاده، 1 تا 8. میخوام ببینم تو چقدر برام چنین کاری رو انجام میده، چنین پسوردی رو میسازه. بریم ببینیم. خب و بله چقدر سریع انجامش داد. دوستان توجه داشته باشید کرانچ خیلی سریعه داخل در واقع ساخت پسورد لیست. الان نگاه کنید ببینی اومد چقدر پسورد برام درست کرد. نگاه کن اسکرول رو نگاه کن، همینجوری داره میره بالا. نگاه ساخت این پسورد لیسته چقدر طول کشید، شاید فکر کنم 2-3 ثانیه طول کشید، ولی نگاه بکن چقدر ساخت، اصلا لذت ببر. خب دوستان تمامی آموزش هایی که من بهتون میدم صرفاً فقط جهت افزایش معلومات شما دوستان عزیزه. لطفاً استفاده های نادرست رو نداشته باشید. ممنون و متشکرم از توجهی که به ویدیوهای بنده میکنید، خیلی دوستتون دارم. ممنون از این که حمایت میکنید ویدیوهای بنده رو. و جا داره یه تشکر کنم از این که از ویدیو قبلیم حمایت خیلی خوبی شد و اگه همینطور ادامه بدید و بنده رو حمایت کنید، من بهتون قول میدم که ویدیوهای خیلی جذابتری رو براتون انشاءالله ضبط میکنم. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نکنید. خدایا رو نگهدار شما.